جفری دیویس نویسنده و مشاور برندسازی است و تیم خلاقی را در شرکت مشاوره تعقیب شگفتی رهبری می‌کند. وی در کنفرانس‌ها و دانشگاه‌ها صحبت می‌کند و همچنین نویسنده کتاب سفری از مرکز به درون و 2 مجموعه شعر است. میکرو شماره 1. درک شگفتی. آخرین باری که به خودتان اجازه دادید از تماشای ماه مات و مبهوت شوید چه زمانی بوده؟ یا آخرین باری که از فصاحت غریب کودکی 6 ساله شگفت زده شده اید؟ یا حتی برای قدردانی از طراحی زیبای یک صندلی واقعاً خوش ساخت ایستاده اید؟ بله، در مورد شگفتی صحبت می‌کنم. این احساس ساده اما عمیق در زندگی. در دنیای پر از بهره‌وری این احتمال وجود دارد که از آخرین باری که توقف کرده اید و گل‌های رز را بو کرده اید مدتی گذشته باشد. همه ما ظرفیتی ذاتی برای شگفتی داریم، اما اغلب اوقات به خاطر لیست کارهایی که باید انجام دهیم سرکوبش می‌کنیم یا به چشم هدر دادن وقت کودکانه از آن یاد می‌کنیم. اما چنین کاری مانع پیشرفتمان می‌شود. شگفتی نقش بزرگی در جرقه زدن نوآوری، انگیزه بخشیدن به ما و کمک به ما برای پیدا کردن صلح در جهانی بازی می‌کند که به طور فزاینده پر از هرج و مرج است. خود شگفتی ممکن است زودگذر باشد، اما نتایجش پایدار هستند و این چیزی است که همه ما می‌توانیم دوباره یاد بگیریم و توسعه‌اش دهیم. این خلاصه کتاب حاضر شما را دعوت می‌کند که خودتان را به آن ظرفیت ذاتی مشترک رسانده و دوباره شگفتی کودکانه را در تمام چیزهایی که زندگی ارائه می‌دهد کشف کنید. ما در کنار هم خواهیم دید که چگونه ارتباط مجددمان با حس شگفتی میتواند به زندگی خلاقانه تر، عمیق تر کردن روابط و ایجاد تاب‌آوری کمک کند. و این کار را با دنبال کردن نویسنده و یادگیری نحوه تعقیب شگفتی انجام خواهیم داد که با شیوه‌های روزمره‌ای که میتوانید از امروز شروع کنید عملی میشود. میکرو شماره 2. وارد کردن شگفتی به زندگیمان می تواند به تحقق کمال، بیان خلاق و روابط بهتر منجر شود. بیایید با کشف خودکار شگفتی در پناهگاه حیات وحش گامبستریم تانزانیا شروع کنیم. این مکان به خاطر جنگل‌های انبوه و مناظر زیبای دریاچه‌اش مشهور است. اما بیشتر شهرتش به خاطر این است که جین گودال در آنجا اکتشاف پیشگامانه‌ای را در مورد شامپانزه‌ها انجام داده است. اکتشافاتی که نشان می‌دهد شامپانزه‌ها چگونه از ابزار استفاده می‌کنند و اینکه همانند انسان‌ها رفتارهای اجتماعی زیادی دارند. مدتی بعد دانشمند دیگری چیزی فوق‌العاده در مورد شامپانزه‌ها مشاهده کرد. چیزی که به خوبی شناخته شده نبود، اما شاید به همان اندازه پیچیده بود. این مشاهدات زمانی شروع شد که یک شامپانزه خاص توجه زیست شناس تکاملی هارولد باور را به خود جلب کرد. این شامپانزه نر بالغ از منطقه جستجوی غذا دور شده بود و از میان جنگل انبوه به سوی آبشار 25 فوتی سرگردان بود. منظره آبشار دیدنی بود و قطرات آب را تا 70 پا در جنگل انبوه اسپری می کرد. شامپانزه جلوی آبشار نشسته بود و فقط خیره نگاه می کرد. ناگهان از جا پرید و مشتهایش را به درختها کوبید و سوت کشید. روز بعد هم همین کار را تکرار کرد و روز بعدش هم همینطور. او می نشست، نگاه می کرد، به سوی آبشار می دوید، گاهی سنگی را به عقب و جلو قل می داد و سوت می کشید. رفتار شامپانزه گیج کننده بود. به هر حال آبشار غذایش را تأمین نمی کرد و منبع اصلی آب هم نبود. در واقع آبشار کاملا از منابع غذایش دور بود. پس قضیه این شامپانزه چه بود؟ به نظر می رسید چون آبشار هیچ ارزش مادی برای شامپانزه نداشت، او کاری جز تماشای زیبایی آبشار انجام نداده باشد. خیلی زود محققان متوجه شدند که شامپانزه های دیگر هم از زیبایی آبشار لذت می برند. مارکوس کانر، انسانشناس مشهور، ادعا می کند که چنین رفتارهایی در شامپانزه ها نشان می دهد که تمایلمان به شگفتی از زیبایی زندگی چیزی باستانی و بنیادی است. چیزی که عمیقاً به معنای انسان بودن است.
وقتی نمایی از قدرت و زیبایی مانند آبشار 25 فوتی را در نظر می‌گیریم، این نما می‌تواند ما را از خودمان دور کند و به وضعیت ذهنی بالاتر و بهتر و عینی‌تری تبدیل کند و این حالت ذهنی همان حس شگفتی است. مثل ارتباط اسرارآمیز شامپانزه با آبشار، حس کنجکاوی ممکن است کاربرد عملی خاصی نداشته باشد. اما همانطور که خواهیم دید، متوقف کردن کار به منظور یافتن زمانی برای شگفتی می تواند به طور متناقض با باز کردن ذهنتان برای رفع خلاقانه چالش‌ها شما را بیش از پیش بهره ور کند. بیایید ببینیم دقیقاً چگونه می توانیم شگفتیمان را دنبال کنیم. این مرحله تمرین بهره برداری از ظرفیت شگفتی ذاتیمان از طریق توسعه جنبه‌های مختلفش است: آزاد اندیشی، حس کنجکاوی، امید و تحسین. میکرو شماره 3: توسعه آزاد اندیشی زندگی من را تقویت می کند و ما را به اهدافمان نزدیکتر می کند. گوته شاعر آلمانی می گوید سادگی مهمترین صفت نبوغ است. اما سادگی بیش از آن که نشان دهنده IQ شما باشد، توانایی آزاداندیشیتان در برابر چیزهایی است که می توانند به طور مؤثر شما را به بیان خلاقانه هدایت کنند. شاید گوته با اولین جنبه شگفتی دیویس موافقت کرده باشد: آزاداندیشی. برای شروع اجازه دهید به نمونه ای از موفقیت کسب و کار خلاقانه که در نتیجه آزاداندیشی ایجاد شده نگاهی بیاندازیم. کری اسمیت که آبپاشای پشت بامی را تولید می کرد، تصمیم گرفت وارد کسب و کار جدیدی شود که چیزی در موردش نمی دانست: ساختن هواکش‌های غول پیکر. کری نام شرکتش را هواکش‌های HVLS گذاشت که مخفف شتاب بالا، سرعت پایین بود. زیاد جذاب نیست مگر نه؟ زمانی که مشتریان احتمالی تماس می گرفتند اسم شرکت را نمی پرسیدند، بلکه سراغ فردی را می گرفتند که هواکش‌های گنده را ساخته بود. اسمیت تصمیم گرفت ذهنش را باز نگه دارد. بنابراین از این اسم جدید استقبال کرد و نام شرکتش را به شرکت هواکش‌های گنده تغییر داد. این اسم معروف شد و کارش در دوران رکود بزرگ رونق گرفت، در حالی که رقبایش عقب مانده بودند. حقیقت این بود که اسمیت برای سرمایه‌گذاری تجاری جدیدش آزاداندیش بود و از اسم غیر معمولی استقبال کرد که منجر به موفقیتش شد. او به مکان ناشناخته‌ای قدم گذاشته و ترسش را نادیده گرفت و ذهنش را باز کرد. ورود به فضایی که در آن پاسخها را نمی‌دانید و در واقع با گام‌های بلند به سمت اکتشافات جدید می‌روید، ممکن است به طور طبیعی برای همه اتفاق نیفتد. اما ما می‌توانیم این جنبه آزاداندیشی را با اعمال عینی و روزمره پرورش دهیم. به حرف دیگران گوش دهید، سوال بپرسید، عاداتتان را در آغوش بگیرید، ماهی یک بار از مکانی جدید بازدید کنید و به دنبال افرادی باشید که میشناسید و افرادی که ایده‌های جدید شما را به چالش میکشند. تمرین دیگری که میتوانید امتحان کنید این است که به جایی بروید که بتوانید چشمانداز کارتان را ببینید. از هر لحظه برای قدردانی استفاده کنید و از خوبی‌های زندگیتان آگاه باشید. سپس به افق نگاه کنید و در مورد کارهایی خیال پردازی کنید که می توانید برای رسیدن به آن افق انجام دهید. افقی که سمبل رویاهای نهاییتان است. در مورد کاری که می توانید برای رسیدن به آنجا انجام دهید فکر کنید و از خودتان بپرسید برای رسیدن به آنجا چه چیزی می توانید خلق کنید. میکرو شماره 4: جنبه کنجکاوی شگفتی من را به سوی فرصت‌های جدید سوق می‌دهد. کنجکاوی هم مانند آزاداندیشی یکی از جنبه‌های شگفتی است که وقتی بچه بودیم هیچ مشکلی در دسترسی به آن نداشتیم. اما کنجکاوی جنبه‌ای از شگفتی است که اغلب سرکوب می‌شود. به عنوان یک بزرگسال به ما یاد داده می‌شود که کنجکاوی زیاد سر آدم را به باد می‌دهد و اینکه اغلب بهتر است که سوال نپرسید.
اما روانشناسی به نام تاد کاشتان اشاره می کند که افراد کنجکاوتر سطح بالاتری از رضایت از زندگی و کیت پارلی، استاد بازنشسته روانشناسی شناختی در دانشگاه تورنتو، مشاهده کرده کسانی که داستانهای کوتاه ادبی با پایان مبهم می‌خوانند، ذهنهای آزاداندیشتری دارند. احتمالاً به این دلیل که آنها باید از کنجکاوی خود در مورد انواع نتایج ممکن استفاده کنند. زیر سوال بردن هر روز راهی قابل دسترس است که همه می توانیم از ظرفیتمان برای شگفتی بهره برداری کنیم. اما زمانی بهتر جواب می دهد که کنجکاوی به خاطر خودش گسترش یابد و نه به خاطر شگفتی. برخی از موفق‌ترین کسب و کارها و اکتشافات علمی که زندگی را تغییر می‌دهند، تنها به این شکل رخ دادند. زیرا یک نفر به جای اینکه از خود بپرسد چه چیزی می‌توانم از آن بیرون بکشم، از خود پرسیده که چرا یا چگونه باید این کار را بکنم و یا چرا نباید چنین کاری کنم. خب برای پرورش کنجکاویمان چه کار می‌توانیم بکنیم؟ در دفترچه یادداشتتان بنویسید: امروز در مورد فلان چیز کنجکاو هستم و به آنچه اخیراً زنگ کنجکاویتان را به صدا درآورده فکر کنید. آن را بنویسید یا بکشید. یا شروع به جمع آوری اشیای غیر معمولی کنید که باعث شگفتیتان می شوند. در اروپای قرن 16 مردم کابینت‌هایی از چیزهای عجیب و غریب داشتند و در آنها چیزهایی مانند پر طاووس، سوسک‌های عجیب و غریب و چیزهای دیگر می‌گذاشتند که از دور و نزدیک جذبشان می‌کرد. یک کابینت کنجکاوی برای خودتان تهیه کنید. لازم نیست یک قفسه واقعی باشد. کافی است یک تابلوی اعلانات یا یک سینی از اجناس عجیب و غریبتان که می‌تواند جنبه کنجکاویتان را برانگیزند داخلش بگذارید. میکرو شماره 5: جنبه امید دستاوردهایمان را تقویت کرده و ارتباطمان را تسهیل می‌کند. یکی از قدرتمندترین جنبه‌های شگفتی توانایی‌اش در الهام بخشیدن به امید در درونمان است. طبیعی‌دانی به نام نیکی وان شیندل همراه با همسرش در حال پارو زدن بر روی قایقی در نزدیکی ساحل ونکوور کانادا بود که به تندباد برخوردند. آنها با عجله خود را به یک خلیج سنگی رساندند، اما متوجه شدند که چون هوا خیلی سرد و مرطوب است، در معرض خطر جدی سرمازدگی قرار دارند. بنابراین هر دو تصمیم گرفتند که به درون آب برگردند و پارو بزنند. باران میبارید، از سرما یخ زده بودند و اوضاع وخیم به نظر می رسید. اما همچنان که پارو می زدند، متوجه درخشش چراغ‌های نئون سبز رنگی شدند که در محل برخورد پاروهایشان با آب می درخشید. با وجود ناراحتی جسمیشان مجذوب چیزی که می دیدند شدند و شگفتی ناشی از این اجسام درخشان به آنها امیدی جادویی بخشید. زمانی که برای زنده ماندن در حال پارو زدن بودند، زیبایی جلبک‌های زیست تاب نادر به مغز وحشت زدهشان چیزی داد تا شگفت زده شوند و حواسشان از آن شرایط سرد و خیس پرت شود. امید فواید زیادی دارد. مطالعات اخیر افراد امیدوار را با دستاوردهای قابل توجه در دانشگاه، استقامت فیزیکی بالاتر از حد متوسط و عزت نفس بالا مرتبط می‌سازد. و اگر به این موضوع فکر کنید منطقی به نظر می رسد. اگر فردی امیدوار هستید، پس شما سازمانی شخصی برای برنامه ریزی بر روی اهدافتان و اعتماد به نفس برای دنبال کردنشان دارید. بی‌علاقگی دشمن امید است. مهم است که بر روی چیزهایی که بدانها علاقه دارید تمرکز کنید. هدف خود را مشخص کنید. سپس 15 دقیقه پیاده روی کنید تا اقدامات کوچکی که به شما کمک می‌کنند به اهدافتان برسید، موانع احتمالی بر سر راهتان و نحوه غلبه بر آنها را بیابید. هدفتان می‌تواند به اندازه بالا رفتن از کوه یا شروع کسب و کاری جدید دور از دسترس باشد. همچنین می‌تواند به سادگی خواندن یک کتاب در زمانی مشخص باشد. در هر صورت امید به نتیجه گامی بزرگ برای رسیدن به هدف است. امیدوار ماندن به شما این هدف را می دهد. وقتی نوازنده‌ای به نام نیک کیو پسر 15 سالش را در یک تصادف از دست داد، کیو و همسرش نمی توانستند دلیل محکمی برای ادامه زندگی بیابند.
سپس کیو تصمیم گرفت خودش را از ناامیدی نجات دهد و وبسایت فایل‌های دست سرخ را تولید کرد. در این وبسایت هر کسی از هر جایی میتواند از نیک کیو هر سوالی که دوست دارد بپرسد. کیو پاسخهای صمیمانه‌ای به سوالات می‌دهد و این امر او را با خوانندگان سراسر جهان مرتبط می‌سازد. این کار تلاش معناداری است که با استفاده از جنبه امیدواری ما را از لحظات تاریک زندگی نجات می‌دهد. کیو نه تنها از شگفتی برای بالا بردن امیدش استفاده می‌کند، بلکه این امید را با دیگران هم تقسیم می‌کند. میکرو شماره 6. تحسین به شما این امکان را می‌دهد که شگفتی دیگران را منعکس کنید و شگفتی خودتان را ببینید. آخرین جنبه و نه کم اهمیت ترین آن تحسین است. در زمینه شگفتی دیویس تحسین را به این صورت توصیف می‌کند: تجربه عشقی شگفت‌انگیز برای تعالی فردی که می‌تواند ما را بیدار کند تا در آنچه انجام می‌دهیم و نحوه انجام آن بهتر شویم. توصیف دیویس از تحسین به معنای این نیست که به طرز احمقانه‌ای عشق بورزید و یا به نحوی تسلیم فرد دیگری شوید، بلکه به این معنی است که واقعاً از چیزی شگفت‌انگیز در موردشان تقدیر کنید و احساستان را با آنها به اشتراک بگذارید. الان این کار ممکن است سخت باشد. اگر شما در کل روزتان مشغول حساب کتاب کردن خرج‌هایتان یا یافتن برداشت‌های بیش از حد از حسابتان بوده اید، ممکن است برایتان سخت باشد که دوستی که عکس‌هایی از سفر ماجراجویانه‌اش در اینستاگرام منتشر کرده را تحسین کنید. حسادت می‌تواند چیز زشتی باشد. حسادت می‌تواند منجر به این شود که به طور مخفیانه شکست‌های مردم را جشن بگیریم. اما دیویس توصیه می‌کند که در انجام کارهای دیگران واقعاً احساس شگفتی کنید و بر حسادتتان غلبه نمایید. به جای اینکه آرزو کنید دیگران شکست بخورند، از خودتان بپرسید چه بخش‌های ویژه‌ای از آنها را تحسین می‌کنید و چطور می‌توانید الهام بخش خود برای رسیدن به چنین هدفی باشید. به جای گفتن این جمله که من از سفرهای تفریحی گریسی خسته شدم، اعتراف کنید که شما هم عاشق ایده سفرهای ماجراجویانه هستید. شما نمی‌خواهید گریسی باشید یا دیگر جنبه‌های شخصیتیش را داشته باشید. فقط می‌خواهید به مکان هیجان انگیزی سفر کنید. زمانی که این مسئله را درک کردید، می توانید شروع به برداشتن گام‌هایی مانند کسب درآمد دوم کنید که می تواند به شما در رسیدن به این هدف کمک کند و در عین حال به تحسین انتخاب‌های گریسی ادامه دهید. یک راه بسیار ساده برای ورود به این طرز فکر این است که از دیگران تعریف کنید یا به آنها تبریک بگویید. همین حالا پست گریسی را در شبکه اجتماعی باز کنید و برایش بنویسید چه عکس خوبی، عاشق اینم که خودت را وادار می‌کنی کوهنوردی کنی. البته فقط جلوی کسانی که تحسینشان می‌کنید میخکوب نشوید. دنبال کسانی که افراد مورد علاقه تان تحسینشان می‌کنند هم بروید. شاید گریسی راهنمای تور گردشگری را دنبال کرده باشد که به دوردست‌ترین مناطق دنیا سفر می‌کند. می توانید دستاوردهای آن شخص را بخوانید و از آنها هم چیزهایی یاد بگیرید. دیویس این کار را به عنوان اثر آینه توصیف می کند. دو آینه درخشان روبروی یکدیگر قرار دارند و یکدیگر را درخشان تر می کنند. و اگر کسی سراغتان آمد و از شما تعریف کرد، از این قدردانی لذت ببرید. میکرو شماره 7. سخن پایانی. شما در این کتاب یاد گرفتید که چطور دسترسی به شگفتی می تواند وسیله‌ای برای برقراری ارتباط با نسخه کودک آزاد و کنجکاو خودتان باشد. همان کودکی که می تواند به شما کمک کند به عنوان یک بزرگسال به قله‌های جدید موفقیت برسید. با یاد گرفتن اینکه چگونه 4 جنبه آزاداندیشی، کنجکاوی، امید و تحسین را دنبال کنید، می توانید روابط و حالات بهتر خلاقیتتان را بشناسید.